شایی و شایشم یتا ویرو اتارتوش اشاشید هشا و انگوش دام ننگوش یادنام انگوش مزاییم شدرم چهورایاییم ریگو بیود باستارم دادار یک دین بی یک عمر پاک را همسرایی سه آخشیج، آب و خاک و هوا در آفرینش آبادی. چک چک اتاقک های ساده و دل آشنایش که تاریخ ساخت قدیمی ترین آنها به زمان ناصرالدین شاه قاجار می رسد. به نام اورمزد بخشاینده بخشایشگر مهربان به یاری اهورامزدا امروز روز واج امید بخش قصه مشکل گشا، حکایت حکمرانی هنجار عشا در برقراری سرانجام نیک برای نیکان و آرزوی گشایشی افزون برای زوجی تازه. ای عروس من، برادری دارم که 20 سال است رفته و ما خبری نداریم. اگر قصه شما مراد دهنده است، خبری از برادر من می شود، دختر پیر خارکن سفره انداخت و قصه مشکل گشا را با نیت پاک گفت. نو به نو شوری و پیرانگاه، آینه و گلاب دلخوشی ها، لرک خوشحالی ها، سینی سبز پوش، اتفاقی سپید، قیچی با 2 تیغه همکار، نمود هماهنگی در چیرگی برکاستی ها، نخ و سوزن، رفوگر اختلافات، انار پردانه، پرورش فرزندان بالا، همه در امتداد معنا، معنی از همتنی، همروانی و همسری، پیوندی پایان. پیر همیشه سبزمان امروز گواه است، گواه بر آیین پرشکوه گواهگیری به روش دین وحی مزد یزدی. همراه با افسونی فرزندان نامور شماسه فراوان شادی آور و دیزی و سرانجام نیز ارزانی دارد. در صدها
هلهله آبی رو شاباش، پیشکش هزار شاد باش به نو عروس و داماد، تا رهاوردشان آغازی باشد سرشار از سرور بهزیبی. چراغ باران می کند چک چک در کوچ دوباره شب آسمانش را، او نیز شاد است و می بالد. باران نور، پرتوهایی از جنس همیشه، اما روزی نه از جنس دیروز. زمین خدا پاک، این زمین زیده و پونی هم شده. زوجی جهان دیده که گذران عمر توان بالا رفتن تا زیارتگاه را از آنها ستانده، با نگاهی از دور بیقراری دلشان را قراری میبخشند و با دهشی نیک زیارت کنندگان را توانی افزود. کاری هم بدیم ما کار زن حالا غمی نیست، ما هم کم تری اونو نیست. هوا گرمتر گشته و دشواری راه افزون، اما او را هوایی دگر در سر است. چهره سال خورده، نفسهای به شمار افتاده و شوقی که لحظه ای درنگ نمی شناسد. مشتاقانش از جای جای ایران و جهان از راه رسیده‌اند. مسیر زیارت و آشنایی جهت
تازه یک پیوند، سمتی از وسعت سرشار تبرج، دو قدم مانده به اوج و رسیدن. مقصد پیر سبز سبز سبز. باز هم شب کویر که سکوتش را هیاهوی خیله ها خط می زند. روز 4 زیارت. خود می‌دانم که این جشن صدرپوشی را خدمت این دو نوگل عزیز تبریک عرض نمایم و براشون آرزوی سلامتی و شادزیبی و دیرزیبی داشته باشم. به نام اورمزد بخشاینده بخشایشگر مهربان، اومد سپید صدره نیکندیشی می پوشد و می بندد کشتی به هم پیمانی اندیشه و گفتار و کردار نیک. زمزم یسنای موبد آشنا آید به گوشم، آرد از آن روزگاران کهن یاد سروشم. من هم از اعقاب آن مردان پاک صدر پوشم. کشته کشتی شدم، برگو که یارانم ببندد رشته مهر و وفا، بر پیکر و جانم ببندد. سرایش تندرستی، آویشن و برنج، نوید بخش 1000 بار تندرستی، 10,000 بار سبز بختی و روزی فراروان. مجاشن صدر و کشتی خجسته، مجاشن صدر و کشتی خجسته، قبول دین زرتشتید خجسته، قبول دین زرتشتید خجسته. نکری صدر سویز کشتید چو باشتا، نکری صدر سویز کشتید چو باشتا. پلو کرپا بول صدرت چو داشتا، پلو کرپا بول صدرت چو داشتا. شک و شرک از دل پوک تاباشتا، شک و شرک از دل پوک تاباشتا. یوگاش مهرخ و زرتشت ناشتا، یوگاش مهرخ و زرتشت ناشتا. شعرهای دلنشین، چکامه های پندآموز، نشانهایی از باشندگان در ظرفی ویژه به نام دوله، و هر چکامه پاسخی امید بخش است به نیت صاحب نشانش.
تا روز 4 زیارت نیز لبالب از امید و آرزو پایان پذیرد. گل در بر و می در کف و معشوق به کام است. گل در بر و می در کف و معشوق به کام است. خورشید جهانم به چنین روز غلام است. گوشم میارید در این جمع که امشب در مجلس ما ماه رخ دوست تمام است. از خدا دارم تمنا بینمت فرخنده حال، با نشاط و شادمان بینم تو را هر ماه و سال. از ته قلب میفرستم بنده این تبریک عید، عشق و عشرت شادمان بینم تو را هر روز و ماه. شمارگان گاه شمار و روز انارام و خرداد ماه، آخرین روز زیارت پیر سبز. بر پایی سنت گهنبار توجی، آیین بخشش دسترنج های مادی و آموخته های مینوی، هم بهره شدن از باری یکسان به یاد روان درگذشتگان. Arat biyo manangam, arat biyo shautanam, vavena boye ratviya manange, ratviya bachange, ratviya shautanam. Nijane boye vispe doshmeinyava, vispe deva yasla. Laze boye vengauche, nije vengauche stravai. और नहीं विचार दे हवेंगे आफरीनामी दरदम जवाब आऊं ज़ेंगे तुझ बरिश्ताओ बेश्तम ओम शानाम रोचंगम बीस बुखात्रम Atajamiyat yatafrinami Humatanam hutanam vashtanam Yadacham yadacham Virzamnanam chav Varanam chav mahi Ayvi jaratavu Naistavu در واپسین ساعات زیارت، حیات بانو ایستاده در پشت سر، آب چکان از دل مهربان کوه همدمش را بدرقه راه زیارت کنندگانش می سازد تا سال دیگر تندرست و پربارتر به دیدارش بازآیند.
Someone